یک روز رسول صلی الله علیه و سلم داخل مسجد شد، دید که در گوشه مسجد صحابی به نام ابو امامه است. یه حدیث را 1555 ابو داود می آورد. یک صحابه نامش ابو امامه است، در گوشه مسجد نشسته، بسیار غمگین است. رسول صلی الله علیه و سلم نزدیکش رفت، برش گفت که ای صحابی من، چرا غمگین هستی؟ چه شده؟ چرا رنگت پریده است؟ گفت یا رسول الله خیلی قصددار هستم. ای عزیزانی که قصددار هستید این حدیث رو گوش کنید. کسانی که غم دارین این حدیث را خوب گوش کنید. این حدیث رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. بعد نزدیک جوان رفت که ابو امامه نام دارد، برش گفت صحابی من چرا غمگین هستی؟ گفت یا رسول الله غم ها در زندگی من خیلی زیاد است و من خیلی قصددار هستم. رسول صلی الله علیه و سلم رو کرد به ابو امامه، برش گفت صحابی من دوست نداری که چند تا کلمه به تو یاد بدهم؟ ایره بخوانی الله کل مشکلات تو رو رفع بگردانه، کل قرضایت خلاص بکنه. ابو امامه گفت فدای چم یا رسول الله بفرمایین. رسول خدا فرمود بگو اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن. پروردگار کل تشویش ها، کل غم هایی که وجود مرا فرا گرفته، خدایا به تو پناه میبرم از غم ها و از تشویش ها. و اعوذ بک من العجز والکسل. پروردگار پناه میبرم به تو از عاجزی، از سستی و تنبلی. و اعوذ بک من الجبن والبخل. بسیار عزیزا هستن جبن دارن، یعنی نمیتونه حرف بزنن، نمیتونه سمینار بدهن، نمیتونه سخنرانی کنن، جبن دارن. این دعا را یاد بگیر عزیز من. و اعوذ بک من الجبن والبخل. پروردگارا به تو پناه میبرم از جبن، از استرس و از بخل. و اعوذ بک من غلبة الدین و قهر الرجال. پروردگارا پناه میبرم به تو از غلبه دین که قصدارم، مدیونم، به تو پناه میبرم. و قهر الرجال. پروردگار از قهر مردان، انسانها و بشریت به تو پناه میبرم. ابو امامه در یک روایت دیگر می آید، ابو امامه میگوید من این را خواندم به خدا قسم تا آخر روز هیچ غمی در من باقی نماند، تمام قرضهای من خلاص شد. این رسول صلی الله علیه و سلم تعلیم میدهد به صحابه. من و تو به پیامبر چه تعلق داریم؟ با آواز بلند میشم. چی کاره پیامبر هستید؟ امتش. چه امت بی وفا، چه رهبر با وفا، چه امت قدرناشناس، چه محبوب قدرشناس. ای لحظه به لحظه زندگی امتی امتی گفته است. وقت آیه نازل می شود ان تعذبهم فانهم عبادك و ان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. این آیه داستان حضرت عیسی را بیان می کند. وقتی این آیه نازل شد رسول صلی الله علیه و سلم یک روز به گریه هست، گریه می کند. پروردگار عالم به جبریل امین دستور داد ای جبریل برو ببین که محبوب من گریه دارد، چرا گریه می کند؟ در حالی که الله می داند ولی می خواهد که به بشریت هم بداناند. برو ای جبریل ببین که محبوب من چرا گریه می کند. جبریل امین آمد، دید که رسول خدا گریه داره. اینقدر گریه که در ریش مبارکش تر شده است. عرض کرد یا رسول الله من از جانب الله آمدم، چرا گریه می کنی؟ برای چه گریه می کنی؟ در همین اثنا رسول صلی الله علیه و سلم به جبریل امین نگاه می کند، می گوید ای جبریل گناه امت من مرا به گریه انداخته است. گناه امت مرا به گریه انداخته. من غم امت خود را در صحرای محشر می خورم که امت من، جوان گناهگار امت من، جوان بینماز امت من، جوان شرابی امت من، جوان زناکار امت من روز قیامت چگونه می شوند؟ گریه من به خاطر امت من است. جبریل امین می رود به طرف آسمان. الله کریم پرسان می کند محبوب من چه گفت؟ عرض می کند ای پروردگار تو خود می دانی محبوب تو به حال امت گریه می کند، به حال امت. الله به جبریل امین دستور می دهد برو به محبوب من بگو، برش بگو ای محبوب من غمگین نباش،
تو را در برابر امتت راضی می سازم. غمگین نباش، امتت را می بخشم. غمگین نباش، در روز قیامت تا زمانی که تو را راضی نکنم